آوردند که در زمان قدیم پادشاهی 2 وزیر داشت. یکی پاکدل و دیگری بدخواه. وزیر بدخواه چشم دیدن وزیر پاکدل را نداشت و هر روز که می‌گذشت نهال کینه را بیش از پیش در دلش می‌کاشت. اما وزیر پاکدل صبر پیشه می‌کرد و دم نمی‌زد. وزیر بدخواه در پی فرصتی بود تا رقیبش را پیش پادشاه بی‌اعتبار کند و خودش همه کاره دربار بشود. از قضا روزی از روزها مردی را دست بسته به حضور شاه آوردند و گفتند این مرد نابکار بدگویی پادشاه را کرده و در کوچه و بازار از ظلم و ستم شاه سخن میگوید. پادشاه وقتی چنین دید دستور داد تا جلاد بیاید و او را بکشد. هر 2 وزیر در آن لحظه در کنار آن مرد ایستاده بودند. وقتی یکی از سربازها رفت تا جلاد را صدا بزند، مرد محکوم به مرگ زیر لب به شاه ناسزا می گفت. پادشاه که دورتر از آن مرد بیچاره ایستاده بود و دشنام‌های او را نمی‌شنید، رو به وزیر پاکدل کرد و پرسید این مرد نابکار زیر لب چه میگوید؟ وزیر نگاهی به چهره دردمند مرد بیچاره انداخت و گفت ای پادشاه دادگستر، این مرد بیچاره به جان شما دعا می کند و زیر لب می گوید خداوندا کسی را که خشم خود را فرو بخورد و از خطای مردم درگذرد دوست بدار. پادشاه وقتی چنین شنید خوشحال شد و خشمش فرو نشست و از گناه آن مرد درگذشت و او را بخشید. وزیر بدخواه که حرفهای آن مرد بیچاره را به درستی شنیده بود و می‌دانست که او زیر لب چیز دیگری گفته، با خود اندیشید و گفت اکنون بهترین فرصت برای انتقام گرفتن از اوست. اگر دروغ او را فاش کنم پیش پادشاه خوار خواهد شد. بنابراین گفت شایسته نیست که در حضور پادشاه سخن دروغ بر زبان جاری شود. آن مرد به پادشاه دشنام داده بود. پادشاه با عصبانیت به وزیر بدخواه نگاه کرد. وزیر بدخواه که گمان می کرد پادشاه با رقیب اوست زیر لب لبخندی زد، اما در کمال تعجب دید که شاه به او می گوید دروغ او پسندیده تر بود تا این راست که تو گفتی. نیت او خیر بود اما تو جز بدخواهی نیت دیگری نداشتی. وزیر بدخواه با پشیمانی سر به زیر افکند و هیچ چیز نگفت. دروغی مصلحت آمیز به که راستی فتنه انگیز.